اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از محترم بارها ما در مجالس های خود منبرها که رفتم یک نکته اساسی اخلاقی را که در خدمت شما عزیزان گفتم که امروز میخوایم دوباره او را تکرار کنم او ایه که وقتی که دین مقدس اسلام و روایات معصومین علیهم السلام مسئله اخلاقی را هایلایت مونه و بسیار زور میزنه. حتی رسول گرامی اسلام وقتی که دایی مبعوث به رساله شد امیر گفت که بوئستو لیتمم لمکارم الاخلاق، که ما همدون برای ازی که اخلاق های انسان ها را صحیح کنم، اونها را در کمال برسندن. لذا این مسئله اخلاقی بسیار زیاد مورد تاکید و اهمیت ادیان الهی و مخصوصا دین مقدس اسلام در منشین اهمیت داره. روایات را اگر توخ کنید در مسئله خانوادگی اخلاق مایا، در مسئله دو دوست کسته مسئله اخلاق کسته بحث مایا، در مسئله اجتماعی اخلاق کسته مایا و در خلاف بی‌عربی، در خلاف بی‌حیایی و در خلاف بی‌عفتی، در خلاف لاوبالی هایی که جوان ها گرفتار از میشه، روایاتی لا ماشاءالله زیاد است. نیج بلاغر اگر توخ کنی شما بسیار در موارد های زیاد درباره اخلاق کسته امام علی مقام مطالب بیان کرده در مختلف فیلدها در موضوعات اخلاقی را هایلایت کسته کرده. امام علی علیه السلام درباره مرگ کسته بسیار زیاد مطالب بیان کرده و علت اصلی یاد مرگ را میره که انسان اخلاق خرست کنه. انسان یعنی مو اقدارهای اخلاقی را ما بین خو کسته پیاده کنه. لیکن امروز مو واقعا عجیبه مینگرنی که در منی سوسایتی از مو بعض اوقات ما خودی منی سوشال میدیا مینگرنم یک تضاد ما بین بعضی از افرادها وجود داره و آدم حیران مونه که واقعا انسان ها در این تضاد چطور گرفتار میشه. از یک طرف مینگرنی که فرد دینی است در منی نمازها شرکت مونه، از یک طرف دیگه مینگرنی که نه، بعضی صفات رذیله ما بین چی قدر برجسته است که انسان واقعا حیران مونه. یک فردی را انسان میگرنه که در نماز و در کارهای خیر و دبل کسته مونه، بسیار زیاد دبل مونه. کمک به فقرا، کمک به افرادهای نادار، خدمت به مردم بسیار زیاد کسته مونه. لیکن میگن از دیگه طرف یک ارزش دیگر از دست میده و او ارزشی که زن خور کسته مورد توهین کسته قرار میده در مختلف جاها، مختلف محفلها. طرف زن خو کسته توجه نمیده، مخارج زن خو کسته نمیده، زن خو کسته اخراجات چیر نمیده و همین طرز رو زنها را که انسان توق منه که بعضی از کارها را باید انجام نده و اونا انجام میدن. دمینگنی دمنی دعاها زنها زیاد است واقعا، شرکت چی دمنی مجالس زیاد است، دمنی کارهای مذهبی که است زیاد است. لیکن بعضی از زنها و دخترها را انسان میگرنه که دمنی کارهای غلط و کارهای سیالدری و کارهای غیر شرعی اینها باز پیش است. ما یک نمونه ریزه میگم که دمنی امزی سوشال میدیا بعضی از ما دمنی فرند لیست از ما است. خب وقتی که اونها ایگو پست میدن یا ایگو استیتس میدن خب انسان میگرنه منی نیوز فید انسان مایا انسان مو پروفایل پیکچر شی که تو من آدم ایران اون یاری خود درباره حجاب درو میده، لیکن اون پروفایل پیکچر شی یک ایندیان که صداکارا فوتویشی زده اوره و بعضی از افراد هر انسان میگنه بعضی از بچه را که در مجالس ها شریک است، در منی کارهای خیر شریک است و پست های خوبم کسته میدن، استیتس های خوبم کسته میدن، لیکن میگنی که یگو غید آدم ایران در منی استوری خو یگو یعنی ریزه امزو استیز گانر کسته میزنه و اون گانه بسیار بی حیا و لار کسته میزنه، گانه انجیر میزنه و آدم این تضاد را که میگرنه واقعا آدم حیران مونه. در نظری از ما ای را فکر نم که وقتی مسائل اخلاقی را انسان نمو علما که مده گفته یا بزرگاه کسته گفته مو صحیح معنی مسائل اخلاقی را و مطالب اخلاقی را ازم نتنستیم. امکان نداره از زنی من که یک شخصی که در منی مجالس ها شریک میشه یا مجلس میخوانه مانند از ما، ولی ما خود میگم ما در کینه کسته مبتلا باشم، ما در بغض کسته مبتلا باشم، ما در حسد کسته مبتلا باشم، یا یک فردی که مذهبی است او واقعا
مجالس شریک مشا کتاب های دینی میخونه، لیکن مینگرنی اون شخص د تکبر مبتلا هسته. اون شخص وقتی که دمنی یک غیر جلسه مذهبی قرار میگیره، رنگ و روی غیر مذهبی را کسته دمنی زمو مینگرنه انسان وره ادابت مونه، وره اختیار مونه. منی ارسیا معمولا نمیه مو ارسیار مو مینگرنی که یک خانواده بسیار مذهبی است. د طول زندگی خو اینا استریت زندگی خو اینا کارهای مذهبی پیش بدن، لیکن یک تا کارسی من میگن که محرم نه محرم د مسئله شش نیست و فوتویا بس واقعا آدم ایران مونه. بزمین جی که استمی مذهبی مکربای خدا نخواسته خود خوره مورد بگم ده حق استم بدی واویلای یا یک فردی شخصی که از صبح تا شور زحمت میکشه ما مثال تینکر مافیا رو میدم که آوره که است در گران سودا مونه، دکاندار که است قیمتی یگو چیز را در چارگونه شگر سودا مونه وره فایده حاصل نه، بس ام چارگونه است که فایده ملاو شد خانه خوشاو جمعه قرآن خانی میگره. یگو فرد که مردک بس شب سوم که است میگره و بس عالمارم که است برمونه نظرم که است مناس کدام پیسه زمو چارگونه که پیسه ای د کمایی کده از غلط را یا از رشوت، بعضیا کی رشوت کار مونه یا د گو جای ایره شیشته کار نه که دخل یعنی پیسه دخل گیرش زیاد است و ای کیشیر است مثال که طور پر بس از اون زده موره و بس موره کارهای خیرم که است انجام میده. این تضاد میخواست میر بگم که تضاد به خاطر از که شما امو مغز دین را که است نگرفتیم، سطح دین را که است گرفتیم و این غفلت و این بدبختی بسیار خطرناک است. زنی من برادرانی من انسان را نابود مونه، نابود. انسان علکاری شیطان جور میشه باوجود از اینکه پیشانیش ممکن است از جای مور و سجده باشه، باوجود از اینکه ممکنه در صف اول جماعت ساده باشه، باوجود از اینکه در مجلس در زیر پای عالم قرار بگیره یا خطیب قرار بگیره، لیکن امکان داره که در علکار شیطان باشه و منی پست چی شیطان که است جای کده باشه و اگر موقع ملاو شد دنیا راضی رو دورو که است ممکنه کنه. لذا ما در نظر از ما مارکسیسم امروز ای که اقدار اخلاقی که باید پیاده شونه صحیحانه و پیاده نشده و باید جوانهای عزیز شما طرف از این چیز بسیار زیاد توجه بدین. یعنی یکی وقتی که فلان جای درس اخلاق میشه باید در بسیار تعداد زیاد کسته باید جوانها باید رجوع کنه، کتابهای اخلاقی رو زیاد طرفش توجه کنه، بخونه عزیزانی من و الا انسان عاقبت بخیریش که در خطر است. دعا منم پروردگار عالم و شما را عاقبت بخیر کنه و توفیق بده که مو صحیح معنا مو بنده خدا که است جور شنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.